و باز هم یه موچی دیگه. این یکی موچیه رو ما 195 گرفتیم با طعم لوبیای سیاه. حدودا 9 تا دونه موچی داخلشه، ولی اندازش رو ببینید خدایی. اینم اندازه موچیمون به اندازه یک بند انگشت. اینقدر داخلش فیلینگ زیاده هیچیش مشخص نیست، ولی بافتش مدل همون موچی قبلی تقریبا. یه مزه خاصی نمیده، مزه موچی شیرین میده. یه ته مزه خرما هم داره، بافت اون لوبیا شبیه خرما شده. یک کوچولو بافت خامه کرمی داره و یکم کرم لوبیا شیرین. ولی واقعا بافت این یکی نسبت به بقیه‌اش بهتر بود به نظرم. مزه‌ش هم بهتر بود. اینم از بقیه‌شون یک کوچولو نرم‌تره. در کل من به این یکیه 8 میدم. 8 زیاده. من به این یکی 7 میدم.